گاهی برای پیدا کردن خودت باید همه چیز را از دست بدهی. هرچه را که با ترس نگه داری روزی با درد از دست خواهی داد. درختی که از برگ‌های مرده‌اش دل نمی‌کند هرگز شکوفه نخواهد داد. بعضی چیزا را باید همونطور که آمدند بگذاری که بروند. وقتی چیزی را رها می‌کنی به جهان اجازه می‌دهی آنچه برایت مقدر شده راهش را به سوی تو پیدا کند. گاهی باید دستت را از قایقی که در حال غرق شدن است برداری تا خودت را نجات دهی. دلگیر نباش، بگذار آنچه قرار است برود. شاید این رفتن زیباترین آغاز تو باشد. اگر تقدیر او را از تو گرفت به آن اعتماد کن. شاید در ازای این نبودن چیزی عمیق‌تر درونت متولد شود.